سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. من حسام هستم و دوباره رفتیم سراغ یکی از لپتاپ‌های MSI GF75 تین 10 SCSR که اولین لپتاپ 17 اینچیه که توی استودیو داریم رو بررسی می‌کنیم. قبلا یه لپتاپ با سایز کوچیک‌تر رو داشتیم، GF63 بررسی کردم. برای کسایی که گیمینگ رو به صورت مبتدی انجام میدادن واقعا گزینه خوبی بود. این لپتاپ هم خیلی مشخصات سخت افزاری مشابهی داره با اون GF63 به جز اینکه صفحه نمایشش خب خیلی بزرگتره، بهتون اجازه میده که گیمینگ رو توی فضای بزرگتر تجربه بکنید. ادیت ویدیو هم توش خیلی لذت بخشه که حالا در ادامه بهش میپردازم و قیمتش در زمان رکورد این ویدیو نزدیک 40 میلیون تومنه. خیلی سریع مشخصاتش رو بهتون بگم. سی پی یوش کورای 7 10750H معروفه، کارت گرافیکیش انویدیا جی فورس 1650 تی آی با 4 گیگابایت حافظه اختصاصی، رم اون 16 گیگابایت تا 64 گیگابایت میتونید اون رو افزایش بدید. صفحه نمایشی که بهش اشاره کردم 17.3 اینچ فول اچ دی آی پی اس لول و رفرش ریتش 144 هرتزیه. فضای ذخیره سازیش که واقعا عالیه، یه هارد دیسک 1 ترابایتی داره به همراه یه اس اس دی M2 NVMe 500 گیگابایتی که خب اونم خیلی ظرفیت بالایی داره، بهتون این امکان رو میده که بتونید خیلی سریع اون اپلیکیشن ها رو باهاش اجرا بکنید. وزنش 2.3 کیلوگرمه که خب برای لپتاپ گیمینگ بد نیست. این لپتاپ ویندوز نداره، خودتون باید این کار رو انجام بدید، اما امکان نصب ویندوز 11 روش وجود داره. از عملکرد اون شروع میکنم که خب سی پی یوش 10750H 12 رشته همزمان رو پشتیبانی میکنه. بیس کلاکش نزدیک 2.6 گیگاهرتز تا 5 گیگاهرتز بوست میشه و واقعا عملکرد پردازشی خوبی رو در اختیارتون قرار میده. این رو باندل بکنید همراه با اون کارت گرافیک 1650 تی آی. من چند تا گیم روش تست کردم. کرایسیس ریمسترد اولیش بود که نزدیک 100 FPS بهم میداد. گیم دومی که روش تست کردم نید فور اسپید هیت بود که اونم نزدیک 58 FPS رو بهم میداد. یه نکته‌ای که وجود داره اینه که موقع گیمینگ و پردازش‌های سنگین یه مقدار دماش افزایش پیدا میکنه، صدای فنش آزاردهنده نیستش. قسمت بالایی 53 درجه، کیبورد نزدیک 42 درجه و اون قسمتی که دستاتون قرار میگیره نزدیک 35 درجه است که خب اذیت کننده نیستش و به راحتی میتونید باهاش کار بکنید. و گیم آخری هم که تست کردم یه گیم استراتژیک بود، فراست پانک، که اونم نزدیک 60 FPS رو میده که خب خوب، عدد قابل قبولیه. همه اینا رو در نظر بگیرید. اون رفرش ریت 144 هرتزی رو هم در نظر بگیرید که واقعا برای گیمینگ خیلی خوبه، خیلی حس لذت بخشی رو میتونه منتقل بکنه. نکته‌ای که وجود داره اینه که میتونید به وسیله MSI اپ پلیر بازی‌های اندروید رو هم روی این لپتاپ اجرا بکنید. برای اونایی که خوره بازیان خب خیلی خوبه این امکان. می‌خواستم یه نکته راجع به فضای ذخیره‌سازی این لپتاپ بهتون بگم. مشخصا اون SSD که داره و سرعت رید و رایتش که خب میتونه خیلی مهم باشه. سرعت ریدش نزدیک 2500 مگابایت بر ثانیه است و سرعت رایتش هم نزدیک 1800 مگابایت بر ثانیه که نسبتاً عددهای قابل قبولیه. میتونید خیلی راحت با این لپتاپ ادیت ویدیو رو پیش ببرید. نرم افزار ادیت نمیدونم دقت کردید یا نه، حالت ماژولار دارن و این بزرگتر بودن صفحه نمایش بهتون امکان رو میده که خیلی راحت بتونید اونها رو مدیریت بکنید و ادیت ویدیو رو خیلی لذت بخشتر میکنه. ادیت عکس هم همینطور، میتونید به راحتی باهاش عکسای مختلف رو در واقع ادیت بکنید. فقط نکته‌ای که وجود داره اینه که صفحه نمایشش از 40% فضای رنگی ادوب RGB و 60% فضای رنگی sRGB پشتیبانی میکنه که خب یه ذره کمه به نظرم. اگر دقت رنگی براتون مهمه باید برید سمت گزینه‌های دیگه‌ای که وجود داره. و درباره مصرف انرژی اونم باید بهتون بگم که باتری 3 سلولی داره که نزدیک 2 ساعت دووم میاره، خیلی زیاد نیستش. بریم سراغ طراحی این لپتاپ. پنل پشتی که فلزیه به همراه لوگو قرمز MSI که روشن نمیشه، چراغی وجود نداره که این اتفاق بیفته. پنل پایینی و قسمت داخلیش پلاستیکی ساخته شده. تست بکنیم ببینیم که با یه دست میتونیم اون رو باز بکنیم یا نه و با ارفاق این اتفاق میفته. خوبه، لولای خوبی داره. وبکم رو داریم که توی حاشیه نازک صفحه نمایش قرار گرفته. یه وبکم HD که کیفیتش هم نسبتا قابل قبوله. میرسم به صفحه کلیدی که MSI برای این لپتاپ در نظر گرفته و تایپ کردن توش واقعا حس خوبی رو میده. جزء کیبوردهای خوبی که من تا الان باش کار کردم. بکلیت قرمز داره که توی لول‌های مختلف میتونید رو تنظیم بکنید. نامپد سمت راست قرار گرفته. فقط این نکته عجیبی که وجود داره اینه که من دارم میبینم که 2 تا بک اسلش توی این کیبورد استفاده شده. یکیش خیلی عجیب کنار
اسپیس قرار گرفته که نمیدونم دلیلش چیه. پایین اون ترک پد رو داریم که خب سایز خوبی داره و کار کردن باش نسبتا راحته و خب دکمه پاور که بالای اون قرار گرفته. میرم سراغ پورت. این لپتاپ سمت راست پورت اترنت رو داریم به همراه یه دونه پورت USB Type C. کنار اون هم یه دونه پورت USB Type A رو داریم که اون هم 3.2 Gen 1 و کنار اون هم یه دونه جک برای میکروفون و هدفون به صورت جداگونه. سمت چپ هم پاور جک رو داریم، پورت HDMI رو داریم و کنار اون هم دو تا پورت USB Type A دیگه که جفت اونا هم USB 3.2 Gen 1 هستن. سرعت انتقال دیتای خیلی بالایی رو در اختیار شما قرار میدن. دوست داشتم که درگاه مموری SD رو هم داشت، این اتفاق نیفتاده ولی همچنان فکر می‌کنم که پورت سلکشن خوبی رو توی MSI GF75 تین داریم. اتفاق مثبتی راجع به پورت این لپتاپ افتاده اینه که یه مقدار از این فضایی که باش کار میکنید فاصله داره، به راحتی میتونید دیوایس های مختلف رو بهش متصل بکنید. و نکته دومی که وجود داره راجع به کیبوردشه که خب فونت دومی که اونجا هک شده فارسی، اگه دوست دارید که فارسی تایپ بکنید به راحتی میتونید این کار رو باش انجام بدید. خب در نهایت باید بهتون بگم که این لپتاپ به نظرم برای گیمرهای مبتدی و کسایی که میخوان ویدیو ادیتینگ رو پیش ببرن واقعا گزینه خوبیه. و نکته منفی که در مورد اون وجود داره وزنشه که اگه اینکه لپتاپ رو میخواید خیلی با خودتون جابجا بکنید نکته مهمیه برای شما، پیشنهاد نمیکنم این لپتاپ، چون شارژرش هم دوباره وزنش اضافه میشه به لپتاپ و ممکنه که یه مقدار اذیتتون بکنه. نه اگر این موضوع براتون خیلی اهمیت نداره واقعا لپتاپ خوبیه. حتما توی کامنت ها بنویسید که نظر شما راجع به لپتاپ‌های گیمینگ MSI چیه. اگر این ویدیو رو از طریق پلتفرم یوتیوب تماشا میکنید حتما این کانال رو سابسکرایب بکنید، اون زنگوله کنارش رو هم بزنید. خیلی ممنونم که نظر میدید، کامنت میذارید و امیدوارم که این اتفاق یه روند ادامه دار باشه. مرسی.